خوبی؟ سلامتی. خوبه؟ سلامت. سلامت بوی. انشالله چه غم آخرت بوی. خواهشی کنیم. به خدا امید چند روزم خیلی ناراحت بیرون سید. خواهشی کنیم. حالا هم بینندیل نظر دارم بیچو سیت ویدیو زبنی کنین. حالا بینندیل خواهشی کنم بوخشین مبصرامو مرحمت خرار بی یه نوزاد قتلوی کودش ساله بی ده شرایط چه نراشتان چه بترم بیام میره ویدیو ضبط کنم یا هر چیزی فاطمه خانم ایومه به مراسمتی ولی واقعا دلش نراشتم چه بتخوام ویدیو وش ضبط بچردم این هم مراسم داشتیم تی دیش که کمچ آمومینو چه نبی دخوام همزمان چه باشو بیرون ده الان حقیقت چه اصلا دلش نراشتم بخوام بیام میره ویدیو ضبط کنم ده به هر حال ناراحت دیگه تا خون بشو بگم خیلی اصلا نه کلا ذاتاً معلومه چه چند روز خیلی جریه چه دیگه ناراحتی میبینم دیگر پوزش کلام معذرتی خواهیم پراتو خشم که چه به دلیلی چه پسرموش برم خدا ربی یه بچه خیلی نازی بی به خدا ما جمادش دیدیم رفت مادش دیدیم اینو خیلی ناراحت بینمش انشالله چه قم آخرتون بویه انشالله چه خدا یه صبری طاقتی یه چی بره به مادرش و پدرش ممنون انشالله ما داریم یه دعا کنیم واقعا داغ سختی بی اصلا بدون دلیلی هیچ علت و دستش دیم الان میرندیلم سیشو اینی بویه سوالی بویه چه به چه دلیلی بته اینطوریو بی صاحب ما هم موندیمش مونته امپراتور همه چی نسیم گو رفتن داخل مراسم خونه آموش به دلایلی چه یه هوا تایمون به تن زیبی مردنش بیمارستان به خدا قسم ما اصلا عکسش و چیزا چند دیدم داخل گوشی خانه امپراتوری تری هم نشون بدید چه همون شو ساعت 12 شب داشت این رقصی سی آموله سی پدرش مادرش حالش هم خیلی خوب بود ولی ایگون چه یه خانم داشته رومه یه آمپول بسته یه سرم بهش بسته بچه همون موقع حالش خیلی بدی بود و همون موقع حالش بدی بود یه عمرش داغش خیلی داغ سختی بید جلوی مادرش تو دست مادرش خدا همونه بکشه سیش به خدا قصد ناراحتم سی مادرش چه بچهش داخل دستش مرد اصلا آرم خوش چه بوی مزدتی خامتون بینندیم این عیس آینی چه بچه نازی رختش هم نشون بینندیل بده چه داشت این رقصی خیلی سخت سیه مادر خیلی سخته الان بینندیل سی تو سوالی بود چه طرف فاطمه جریه به حال مادرش جریه کنم چه بچهش داخل دستش دونا او بچه بهشتی بی خوش به حالش که بدون هیچ گناهی مرد یه بچه چه داشت این رقصی سی مادرش یه داشت این رقصی سی مادرش ولی به خاطری چه یه اشتباه کوچی چه خانم داشتار اینطوریو نای کنم سی مادرش فقط سی پدرش چقدر حالشو بد بید انشالله نصیب هیچ کسی نبود انشالله چه نصیب خودم نبود انشالله از خدای خوام چه دشمنو اونا چه اینقدر بدم سی میخوان این روزاله سیشون نیار ببینن دیل من میخوام تو دعا کنه سی مادره چه خدای صبری طاقتی بره پدر و مادرش خیلی سخته خیلی درد سختی بید من با تو میخوام تو ناراحت کنم الانم خیلی خودم ناراحتی چند روزه حالت خوب نیسته یه نظمه بی که فامیلتون بی ولی نظمه فامیل دیرشون بی نزدیکشون نبی ولی به هر حال خیلی هم سیش ناراحتو بی ولی این طفل
خیلی داغمون چه. یه مادر و یه امیدی بسش باید بیمارستان بستری کنه، دست خالی برگرده بیا خونش. خیلی سخته، خیلی سخته. خدایا یه بتخ بهشتیه، خدایا به حق امام زمان یه صبر و یه طاقت به پدر مادرش بده. انشالله زای صورتشون ساز کنه، انشالله خداوند دوباره بهشون بچه بره، فرزندی بهشون بره انشالله. چه بهتره زای بچهشونه بجا بسیشون داغشون کمتره. سخت خیلی سخته. من درچتی کنم نواتون سی میخواستم میه خانه افراد به خدا نه کلا اصلا دمو چیک وظیفه مو بیان با وظیفه خمونه انجام بریم. لما چند روز چنین رو نبیرو همه بینندی مزرتی خان چون واقعا شرایطش نراشتم حتی همین الانشم، ولی به هر حال یه وظیفه که باید به درستی انجامش بدیم. الان پدر مادرش هاشو بهتر رو بیره والا بگم چه نه ولن همزمان بیقراری کنیم سخت است جو واقعا مخم تجربه افتم اونو خدا پدر مادره الان کسی چه بی ما هم اینجا بینندی عزیز رسم رسوماتی ما این رو تا تو شهر فرقی کنه. ما خیلی از رسم رسوماتمون شما بلد نیستیم. میخوام امروز وقتمون بنوم سیشا باتون حرف بزنم، دلداری کنم باتون، همدردی کنم، بگم که تو روستای ما ایرو چطوریه، رسم رسومات ما چطوریه. این خیلی رسما فرق میکنه تا تو شهر، خیلی دلای آدم های اینجا فرق میکنه تا تو شهر. خدا قسم اینجا روستاین همشون ساده دله، جوریه که یه خانم که شوهرش بمیره باید حتما با برادر شوهرش عروسی کنه، نباید از اون خونه رانده بشه. یه بچه برادرشونه باید این کننسیش پدری کننسیش. خیلی هستن که مثلا آدم حسابین، همه اینجور نیستن، بعضی آدم واقعا شرایط خانوادهشون درچی کنن قبولی کنن که با زن برادرشو عروسی کنن. میبینی مثلا یه خانم که شوهرش فوت کرده برادر شوهرش 10 سال از او کوچیک‌تره، ولی به دلایلی که این رو رسم رسوماتمون اینطوریه باید حتما با زن برادرش عروسی کنه، با وظیفشه خانم برادرشه بچیشه سرپرستی بجوره، سیشون پدری کنه که ناراحت نبوین. ما ایره خیلی همدردی کنیم با هم، خیلی همدیگه نه درچی کنیم اینو. واقعا شرایط روستا تا شهر خیلی فرق داره و این که مثلا چه بگم خیلی چیلنج باید بدونین چون خانه پلاتور دونه خوشم. الان مردم خیلی این روستا همش با مادر و پدر ای طفل همدردی کنن. باید روزای پنجشنبه، جمعه، یک شنبه،
سه‌شنبه باید بیام تو خونه ای بنده خدا باشو همدردی کنن. سر قبرها باید برن تا 3 روز عزاداری کنن. لباس مشکی پوشن، لباس های تیره میپوشن برای مرده ها، اونا که میمیرن احترام میذارن به فامیلشون. یعنی و دیگه بیننده عزیزان چیزیتون بگم، خیلی رسم و رسومات ما فرقی کنه تا شما. اینجا وقتی یه دعوایی بویه ما بین 2 طایفه دعوا چون میکنن با تفنگ در میارن. بعضی از آدمایی که خیلی احمقه واقعا، تفنگیمون یکی از 10 طایفش کشته بود، باید به خاطر قدیمامون اینطوری بی تا الان هم بعضی ها اینطوری هستن، بعضی ها هم فعلا این رسم و رسومات هنوز هست داخل روستاهای ما. میان دختر یه چه می‌بینی مثلا یه دختری پدرش یا برادرش یا داییش یا عموش میزنی یه طرف میکشه تو دعوا، زنج دعوا اینا چی میکنن، دعوای طیفه به طیفه. میان یه دختر بدبخت بیچاره که مثلا هیچ نقشی توی دعوا نداره، میان میرن به صاحب عزا، عروسیشو میکنن به زور، به هر دلیلی به هر طوری خونبستی میدن به او طایفه چه آدمی ازشو کشتن. به خدا قسم ما رسم و رسوماتمون قبول نداریم، دوست نداریم، دوست داریم رسم و رسومات ما برداشته و بویه. دوست داریم این رسم و رسومات های قدیم دیگه ادامه ندیم. میبینیم مثلا یه دختر پسر همدیگر نمیخوان، واقعا همدیگر دوست ندارن، ولی به زور میان چه وصلت میکنن. الا بلا باید همین کار که ما میخوایم بزرگتران میخوایم شما انجام بدید. بیننده عزیز، شما اینجا نیستین، نه چه ایران اینجوری باشه، نه ایران اینجوری نیست، تو ایران اینجوری نیست، فقط تو روستای ما اینطوریه. تو روستای ما فقط این رسم رسومات ها هست. میان دختره اون آدم ها که اون آدم ها کشته میدن به برادر یا پسر او آدم یا یه چی که فامیلاش باشه، خون بستی میدن. اون دختر تو اون خونه عذاب میچشه، مدام عذاب میچشه، از دست او آدم ها عذابش میدن. اونم حقی نداره چه بگید مثلا من عروستونم یا چه کار بام داریم یا مثلا اونطوری یا اینطوری. چون خونبستیه به علت خونبستی بهش وصلت کردن هیچ حق و حقوقی نداره، نمیتونه چه دفاع از خودش کنه. الان اینجا هستن، من چند تاشونو میشناسم، چند تا آدم رو میشناسم که همچین کارهایی کردن. من مادر خودم پدر بزرگامون قدیما دعواشون شد. پدر بزرگی که پدرم باشه فامیلای مادرم با سنگ زدن تو سرش، اومدن مادر منو خونبستی دادن به پدرم. خیلی مادر من اذیتی کنن. همین الانشم به خدا قسم ما دایی داریم، نه که دایی ندارم، من دایی دارم، ولی به خاطر این رسم رسوماتایی که هست
به خاطر این که پدر بزرگ آدمای مادر من پدر بزرگ منو زدن به حالت بردن مادر من خون بسته گرفتن ما نباید خونه دایامون بریم نمیریم دایامون نباید خونمون بیان چون این حق بهمون نمیدن ما خیلی ناراحتیم میگن چون اینطوریه باید نریم نیایم با هم بدیم با هم اختلاف داریم من دلم میخواد که توی روستایی رسم رسومات ها برداشته بشه این الان آدم که برای مردنه آدم میخواد بمیره آخه چه با خودمون بریم اون دنیا فقط یه دفعه نمیبریم 1 متر پارچه سفید با دایامون نریم نیایم با آدمامون نریم نیایم بچه بمیریم میریم رو قبرهای همدیگه جیغ بکشیم عزاداری کنیم به خدا سخته من از ته دلم دارم این حرفا رو میزنم به خدا قسم سخت آدم این کار رو کنه آدم فامیل داشته باشه ولی نتونه بره فامیلشه ببینه که خدای نخواسته آمو یا آموزاده یا اینا ناراحت شن یا مثلا فامیلای مادرش با ما دعوا دارن با ما جنگ دارن با ما اختلاف دارن نباید شما برید بیاین من دایی دارم آمو دارم به خاطر همین این 2 تا طایفه نمیتونه زیاد بریم و بیاین مادر من خونه برادراش نمیره نمیذاشتن چه مادر من خونه برادراش بره بیاد ما چند سال پیش ما خیلی بچه بودیم یه دعوا ما بین 2 تا طایفه شد یه 3 تا آدم کشته شد خیلی ما بچه بودیم ما آواره شدیم دیگه خونه زندگی همه رو باید بدیم به اون طرفی که کشتنش یا مثلا زدنش به خاطر همه پدر ما خونه زندگی همه چیزشو داد به بدهکار و طلبکارا پدر من خودش تو دعوا نبود چون دعوا فامیلی بود همچنین بلاهای سرمون اومد نه که پدر من هیچی نداشت پدر من همه چیزی داشت پدر من خونه زندگی همه چیزی داشت ولی به خاطر زنج دعواها که تو رسم رسومات های اینجا 2 تا طایفه 2 تا بچه کوچیک که دعوا کنن همه به هم میریزن من باتون میدونه نه خود تو هم شاهد یه دعواش هستین چه هنوزه پاسگاه و دادگاه و همین اسماعیل پسر یحیی بود منه؟ بله همین اسماعیل یکی دیگه چند تا بچه داشت 5 تا بچه داشت بکنم نعمت نعمت بدبخت بیگناه روی سر کارش من نه سر کار بی شهرداری بله شهرداری لباس شهرداری هم پوشیده بی اومد تو دعواش ببینه چه خبره فقط اونه با تو 5 زیره خدا خیرتون نره به فکر 5 تا بچه داشت بدبخت حداقل حیای او 5 تا بچه نمیچرونه اینجا تو روستا ساده دل هستن
ولی یه دعوایی که ما بینشون بشه دیگه خدا دیگه شاید خدا بخواد زمش کنه، هیچ کسی نمیتونه زمش کنه. خانه پلاتو من زیانتم همسرتنا در بیام، هم بینندی عزیز من ناراحت کنم. نه باید خواستم که بدونم رسم رسومات ما چطوریه. ما اینجا همه طایفه ایم، یه طایفه بزرگم هستن، به خدا قسم همه رو میشناسه، نه چه کسی نمیشناسه، همه رو میشناسه. به خاطر یه رفت آمد میروی که دعوا ما بینشون هست، دو طایفه هستن، همش میخوان زنج دعوا کنن. به خاطر این خونه کسی نمیریم و بیان، کاری به کار کسی نداریم. حسرتون در دارم، باید بخشین، گذشت کنین. خواستم بدونین ناراحت نبود. گازمونم رفت نخانه. من بخاطرم اینه که گاز چشن سدوران هر چند روز یه بار غزله بره. تم خسته ای خانه دار؟ نه با خانه آی من این تو سر دویری یه خوبیلی خاطر بخوری گازه رفته. آی چوبیره این هستن همون این چوبیره همون هستن واسه چوبی دستشوریه، پنزره دستشوری، پنزره همون من ایر وازه. باید یه کارش کنم که سرما زمستونی رو یخ نزنم تا بریم منم چی بینم بلوسش کنم. من تاعتو من این سن رو مادر بزرگومه و خندگاره ای انباریش تمیز شدم. باید که داستیش رو بزنیمش نه؟ ها بگو چند اندازه چی؟ یه اندازش نیمه نه؟ نه هیچی رشنی تلفن اصلا باید تنظر نش بگم پلاستیش بیار. باید بگم پلاستیش بیاره با جت ها تنظر نش هم داخل تاریش نبویه. عادت داخل تاریش بود ناقمه بده هیچی که به درگم بخوره فلافل هم نخوبه اینا
Güzel şeyde içine kıramına. بشوی خره Tersten nazı çizdi para oldu. Bak nasıl kilo ya. Maya sigara çık. Tabii bu. راستی فاطمه خانم Ha. بینندی لین اکثرا یه چند تاش من نظر دارم بی چو اپراتور مرزی خانم و تو یکیه مدونه مثلا فکر کنه هم فیلم اونو جران هم تیجران ولی اصلا اینطور نیست هنه اشناسه من مثلا رفیق می ابو ولی فرق داریم اسمش النازه من اسمم آرمینایه خیلی تنشون تو بده. حالا فعلا نه نشون بده من تامیه زارا بده اون نت ببینونه. اپراتور مرزی خانم فکر کنم داخل ویدیوش هسته. حالا یه زارا بشم دوربین ته تامیه زارا تنبدو. الان من اپراتور فاطمه خانمون که واقعا النازه ما آرمینایم اشناسم شن ولی کلا در حد مثلا یه سلام علیکی الان خیلی هم تفاهم داریم با هم اینطور چیشان نظر داریم بیوتی گفتیم بی یکیم اما واقعا همچین چیزی نیست نه بو اخشیمی یه هایی اشتراحات مناسبی نراشتن یه هایی من ویدیو چون که واقعا اصلا من شرایطی ندارم که بخوام بیام ویدیو اما بلا بخاطر فاطمه خانم و اکثرا نظرت تو که داریم بیوتی و من ویدیو خانم میشون تو برام و واقعا او تو چیشا فکری نیست لای بینی ظاهر خانم اپراتور رو صورتش هم مشخصه مایه رو رست داریم وقتی عزیزی از دست دیدیم خیلی از ناراحت وقتی توی شرایط ناراحتی سختی هستیم دست به هر چیزی زنیم موچینیم موهامونه این صورتمونه ایتینیم الان چند روز هنوزم چند روزه داشون معلومه به خدا خیلی سخته دعا کنید سی خانم اپراتور حالش خوب بشه روحیش خوب بشه آخه پسرمو خیلی سخته انشالله چه هیچ آدمی نخواد همچنین عزیزی از دست بره انشالله خانم اپراتور ای بخشی هم تونه داخل ویدیو بردم مجبور رو بیدی نه کننده نظر شیست دام بیرسی ده مجبور رو بیرم الان شرایط مناسبی نراشتم بیسی ولی به هر حال دومه گوش نداشت حالا دوربین تا داشته بود چه خود ویدیو بجو بخش خدا شکر خدا همه سب نه همسایه دام همسایه دام که بزار تو خونه بود خود کنی چطور هم ولی فایده نیم خود نه شده آخر کنم شد بشینی سرد و بیده خیلی بلی نامسه ساله خانه فاتو بخرم بلود خیلی خوبه سی هر درد خوبه سی معده دردی و اینا خیلی خوبه معده نپاچ کنه بله ولی گازه رفت یه چیه ساده یا حالا گفتم امروز برم سر کار هم خواهم چند روزی رفتم چه تنبیری ولی اون روز اصلا هم به خاطر تو هم نه تری بره اشکال ناره فاطمه خانم حالا برا تا یه چی در روز ما بخوام شرایط چه جور داشته بون بترم بیام باد الان هم کره آموخشم معلمه اکسانا خیلی با موان دعوا چوزی برن سکارل توزی ایطورم فیلم المردم ایطور زنده مردم خرابی و بو نه من الان تا تیرنی میرم سر کارتون خیلی وضعیتتون بینم حالتون بینم اینطوریه نه طوری نیست خواستم خواهم بعد از ظهر برم سر کار مشکلی نیست الان حتی چطور بخبره میام نه الان اصلا تونه مجبور میکنم
در چی کنم الان؟ نه میتونی برای خونه تو داد میخواستم میرم سر کار. نه ترتاج بخیر برای میتونم بات بیام نه اصلا من راضی نیستم. یعنی تو بود با تعرفی ایمانت کنم من اصلا گفتم میو ویدیو هم مجاز ما میخوام یه چند روز رفتم سر کار چطور نمیدی. خب باش حالا خب من میرم سر کار. حالا انشالله تا یکی 2 روز آینده خم حتما بات جام سکار انشالله یه چند روز همش سر کار بیدیم کار داشتیم زیاد بیدی ادامه خیلی برای ممنونم روز استراحت. قاعده چه در چون کنی چی نه چه حرفی ما کافریم هر مسلمونی بود هم دیره باید داشت. خب هم از تو بون فعلا کاری نداری دست در نکنه الان مصرف ماده بود میرم سر کار کرد برای مجبور نیستی دنبال ما. سلام برسونه ما بشینم. سلامتی